وای چقدر خوشگله، بیدمش بخوانی معلم. بفرمایی. خوب چش خوب. خیلی خوب بچه ها، همه بیاین اینجا. با اینکه طلا هنوز نیومده مجبوریم شروع کنیم. این اولین نمایشگاه نقاشی مدرسه ماست که میخوایم توی شهر برپا کنیم. اینم طلا، بالاخره اومد. طلا دیر اومدی؟ نقاشی تو آوردی؟ من سرم خیلی شلوغه، وقتی این بچه بازیارم ندارم. ایس چرا اینطوری کرد؟ نمیدونم. خیلی خوب، هر کدوم به ترتیب از سمت راست نقاشیاتونو بچسبونیم. اینجا هم یه صندوق میذاریم تا کسایی که میان بازدید نظرشونو بندازن توش. یه دونه از این، دو تا از اون، خوچون، سیب عسلی، چوب داره، این همونه که تو نقاشیم بود. نقاشی؟ وای، نمایشگاه دیر شد. ببینم چی شده. ای بابا، این کارو کرده. چرا باید کسی این کارو بکنه؟ هر کی بوده حتما حسودیش شده. منظورت کیه درخشان؟ همه تو نمایشگاه شرکت کرده بودن، پس هیچ کس از خراب شدن نمایشگاه خوشش نمی اومده، غیر از کسی دیده طلا این کارو کرده باشه؟ طلا؟ سبکو ببینم، موچی تو گرفتم. چرا اینطوری میکنی؟ برم کنی؟ اعتراف کن، چرا نمایشگاه رو خراب کردی ها؟ به من چه؟ بلم کن. موچی تو گرفتم. ویل
عشق کن درخشان، نباید زود قضاوت کنی. خانم نمیدونم اینا چی میگم. دروغ بگی خانم. نه دروغ نمیگه. بذار ببینم چی میگه. کجا میدونی؟ آره درسته، باید یکم دقت کنی. اجازه خانم، به غیر از نقاشی ها یه عالمه چیزای دیگه هم از بین رفته، مثل لباسای روی بند و این گلای بیچاره. میتونه کار طوفان باشه. درسته که نقاشی ها و نمایشگاه از بین رفتن، اما عوضش یه چیز خیلی مهم یاد گرفتی. چی خانم؟ این که زود قضاوت نکنیم، چون ممکنه دوستامونو ناراحت کنیم. فکر میکنم شما بچه ها یه معذرت خواهی حسابی به دوستتون بدهکاری. وایسا وایسا منم میام. همه با هم میریم. کسی ندادی؟ تو این بیون حق با کیه؟ زود قضاوت نکنیم. کی میدونه کی به کیه؟ چی به چیه؟ زود قضاوت نکنیم. ولی فکر کنم ما اشتباه کردیم. بچه ها دیدیم که طلا تقصیری نداشت، پس اینقدر زود قضاوت نکنیم.